بیگی اسمالز کیه؟ چرا بهش میگن پادشاه نیویورک؟ چرا کشته شده و قاتلش کیه؟ برای فهمیدن جواب همه این سوالا ویدیو امروز رو تا آخر ببینید. هی واتساپ به چنل چغریچ خوش اومدید. امروز میخوام بیوگرافی بیگی رو از تولد تا مرگش واسهتون تعریف کنم. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. بدون معطلی بریم سراغ این ویدیو. لتس گو. رپ یه جنگ نرمه بین من و خودم، این دفعه فریستایل میخوام بی تورنده کنم. همین ملودی ساده شده گنگ کلن، آوانس بدم شاید تلفاتو کم کنم. کریستوفر جورج لیتور والاس، معروف به بیگی اسمالز و نوتوریوس بی آی جی، 21 می 1972 تو محله فالتن بروکلین تو شهر نیویورک آمریکا به دنیا اومد. پدر و مادر بیگی، سلوین جورج لیتور و والتا والاس، هر دو جامائیکایی مهاجر آمریکا بودن. مادرش معلم پیش دبستانی بود و پدرش هم جوشکار و فعال سیاسی. پدر و مادر بیگی قبل از تولدش از همدیگه جدا میشن و مادرش با حقوق معلمی خرجشون رو در میآورده. بیگی تو کودکیش بچه آرومی بود و حرف مادرش رو گوش میداد و فقط درسشو میخوند و شاگرد اول مدرسهشون بود. چون محلشون پر گنگستر و مواد فروش بود، مادرش دوست نداشت با اونا بگرده و مثل اونا بشه. واسه همین با مادرش به مدرسه میرفت و برمیگشت. مادرش میخواست اون یه آدم تحصیل کرده و موفق بشه. اما بیگی از اینکه بچه مثبت باشه و همه بهش زور بگن خوشش نمیومده و تو راه برگشت از مدرسه گنگسترها رو میدید و عاشق کارهایی که اونا میکردن میشد. مثل لباسای لش و آویزونشون، تتوهاشون، موزیکایی که گوش میکردن، ماشینایی که سوار میشدن، همون لورایدرها و گردنبنداشون. بیگی کلا سبک زندگی اونا رو دوست داشت و کنجکاو بود بدونه اونا چجوری زندگی میکنن. دوست داشت مثل اونا قوی بشه و همه بهش احترام بذارن و ازش بترسن. تو محله‌ای که بیگی بزرگ شد، اگه گنگستر نمیشدی بهت زور میگفتن و ازت سوء استفاده میکردن. واسه همینم بیگی انتخابی جز قوی بودن نداشت. بیگی با آهنگهای کرتیس بلو و دیجی مارلی مال عاشق رپ میشه، چون تو سختی‌ها و تنهاییاش فقط رپ بود که بهش آرامش میداد. بیگی اتفاقات زندگیشو به شکل رپ مینوشت. یه روز پدرش که آدم هوسبازی بود و مادرش رو تنها گذاشته بود، میاد خونه‌شون و بیگی رو واسه اولین بار میبینه و مادرش رو اذیت میکنه و میره. بیگی هم اولین دیسش رو به پدرش مینویسه. وقتی یکم بزرگتر میشه، تو دوران نوجوانیش تنهایی میره مدرسه و دوستای جدید پیدا میکنه. بیگی از اینکه از مادرش پول بگیره و بچه مثبت باشه ناراضی بود و دوست داشت مثل گنگسترهای محلشون باشه. واسه همین یه روز میره پیش مواد فروش محلشون به اسم دیراک و میگه که منم میخوام بهتون ملحق بشم و بیام توی خیابون. اولش دیراک بهش میخنده و میگه توی بچه سوسول خرخونه چه به خیابون، برو بشین درستو بخون، خیابون به دردت نمیخوره. بعد با اصرار بیگی، دیراک بهش اعتماد میکنه و یه مواد بهش میده که بره بفروشه و بیگی هم میره میفروشه و موفق میشه اولین مواد زندگیشو بفروشه. بعدش که پول مواد رو میگیره، پول مواد فروختن بهش انگیزه میده و به دور از چشم مادرش مواد فروشی رو شروع میکنه. بیگی کلاسای مدرسه رو میپیچونه و میره پیش دوستای مواد فروشش و کم کم نمراتش افت میکنه و مادرش هم چند بار مدرسه‌ش رو عوض میکنه، ولی دیگه فایده‌ای نداشت. دوستاش از بچه‌های مثبت و درس‌خون تبدیل به فروشنده‌های حرفه‌ای مواد شده بودن. بیگی هم دیگه اون بچه مثبت درس‌خون نبود و واسه خودش گنگستری شده بود و گردنبند و اسلحه داشت. اولین دوست دختر بیگی اسمش جیم بوده و تو 17 سالگی میفهمه که ازش بارداره. بیگی یه مدت هم درسش رو ادامه میداده و هم مواد میفروخته. ولی حضورش تو مدرسه خیلی کم شده بود و مادرش متوجه میشه که سر کلاس نمیرفته و وقتی که ماجرای مواد فروشیش هم میفهمه باهاش دعواش میشه و بیگی میگه افراد باسوادی مثل معلم درآمدشون خیلی کمتر از مواد فروش هست. و همون موقع مادرش یه چک میزنه تو صورتش و میگه یا درستو ادامه میدی یا از خونه من میری بیرون. بیگی هم تصمیمشو میگیره و واسه همیشه از خونه مادرش میره. بعد از این اتفاق مسیر زندگی بیگی کلا تغییر میکنه و مدرسه رو تو سن 17 سالگی و تو کلاس دهم رها میکنه و تمام وقتشو کنار رفیقاش مواد میفروشه و رپ میکنه. بیگی تبدیل به یه مواد فروش بزرگ میشه، جوری که تو هر محله واسه خودش چند تا ساقی داشته و به سرعت داشته پیش میرفته و همین سرعت باعث زمین خوردنش میشه. تو سال 1991 به جرم داشتن کوکائین 9 ماه میفته زندان و توی زندان داستان زندگیشو به شکل رپ مینویسه و بعد از آزادیش دخترش تیانا تو سال 1993 به دنیا میاد. بیگی شاعر فوق‌العاده‌ای بود و فریستایل‌های بداهه خفنی میرفت. تو رپ بتل‌های خیابونی رقیباشو می‌برد و روز به روز مهارتش بیشتر میشد و اسمش سر زبونا افتاد. ولی بیگی فقط فریستایل میکرد و قصد فعالیت حرفه‌ای نداشت. یه روز که میره تو زیرزمین پیش رفیقاش فریستایل بخونه، یکی از دوستای رفیقش کارشو میشنوه و میگه کارتو تو نوار ضبط کن. من یکیو میشناسم که لیبل موزیک داره و اگه این کارو بشنوه ازش خوشش میاد و باهات قرارداد میبنده و تو میتونی پول در بیاری. بیگی و رفیقاش اولش باورشون نمیشه، ولی با اصرار طرف میرن پیش پافددی یا همون دیدی، مالک کمپانی بد بوی رکوردز. دیدی کارشو گوش میده و ازش خوشش میاد و تصمیم میگیره باهاش قرارداد ببنده.
بیگی اول خیابونی و گنگ میخوند، ولی دیدی بهش گفت که یکم باید سبکتو تغییر بدی و هیت بسازی. دیدی بهش گفت بین موزیک و مواد فروشی باید یکی رو انتخاب کنی، چون من نمیخوام روی آرتیستی سرمایه گذاری کنم که یه روز زندانه و یه روز بیرونه. بیگی هم موزیک رو انتخاب میکنه و توی 19 سالگیش تو سال 1993 عضو لیبل بد بوی میشه. اولش دیدی با سرمایه گذارش به مشکل میخوره و بیگی و دیراک دوباره برمیگردن تو خیابون مواد فروشی میکنن که پلیس دوتاشون رو با اسلحه میگیره و دیراک میگه من اسلحه رو گردن میگیرم. دیراک بهش میگه من خودم آوردمت تو مواد فروشی و خودم الان دارم بهت میگم که از مواد فروشی برو بیرون. تو به قرارداد موزیکت برس، اگه موفق بشی هممون موفق شدیم، ولی اگه بری زندان چون سابقه داری برات بیشتر میبرن. بیگی هم قبول میکنه و وقتی میاد بیرون بلافاصله میره استودیوی دیدی و اولین ترکش رو ضبط میکنه. بعدش اولین بار توی هاروارد اجرا میکنه و مردم از اجراش خوششون میاد و همونجا واسه اولین بار توپاک هم میبینه. توپاک بعد از اینکه اجرای بیگی رو میبینه باهاش رفیق میشه و کلی بهش کمک میکنه و مسیر شهرت رو بهش نشون میده. چون اون زمان توپاک معروفتر و مشهورتر از بیگی بود و بیگی تازه داشت شروع میکرد. تو همون دوران بیگی با یه دختر دیگه به اسم لیل کیم آشنا میشه و با هم میرن تو رابطه. یه دختر شیطون بوده و رپ میکرده. بیگی استعداد کیم رو کشف میکنه و عضو لیبلش میکنه و بهش کمک میکنه. بیگی اولین آلبوم رسمی خودش به اسم ردی تو دای یا آماده مرگ رو تو سال 1994 پخش کرد. همه جا ترکوند و ترکاش توی جدول بیلبورد اول شد و شهرتش از اونجا شروع شد و کلی کنسرت گذاشت و جایزه گرفت. بیگی یه روز تو استودیو عکاسی لیبلشون با فیتیون آشنا میشه و مخشو میزنه و باهاش وارد رابطه میشه و بعد 20 روز باهاش ازدواج میکنه. این کار بیگی دوست دختر قبلیش لیل کیم رو عصبانی کرد و قلبشو شکوند و کلی ازش متنفر شد تا جایی که متن آهنگاش دیس به بیگی بود. بیگی یکی دو بار به فیت هم خیانت میکنه ولی بعدش دوباره برمیگردن پیش هم. همه چی تو زندگی توپاک و بیگی خیلی سریع اتفاق افتاد. همه چی به خوبی و خوشی داشت پیش میرفت. بیگی آلبوم داده بود و تازه ترکونده بود. از اون طرف هم توپاک ترک‌های خوبی پخش میکرد. رفاقتشون بیشتر شده بود تا اینکه یه اتفاق تو کواد استودیو یک شبه همه چیزو خراب کرد. داستان کواد استودیو رو قبلا تو بیوگرافی توپاک گفتم، لینکش رو این بالا میذارم حتما ببینید. الان داستانش رو خلاصه میگم. یه روز توپاک برای ضبط ترکش با بیگی میره به کواد استودیو که توی لابی دوتا دزد با اسلحه بهش شلیک میکنن و پولاشو میدزدن. توپاک هم با دوستاش میره بالا تو استودیو، دیدی و همکاراشو میبینه و فکر میکنه کار اوناست و میگه لعنت به همتون، من دیگه به هیچ کس اعتمادی ندارم. توپاک به بیمارستان منتقل میشه و وقتی بیگی میخواسته بره ملاقاتش قبول نمیکنه که اونو ببینه و بعدش هم به خاطر پاپوش تجاوز جنسی میفته زندان. توی زندان خیلیا بهش میگن کار دیدی و بیگی بوده. اخبار و رسانه‌ها هم به خاطر فروش خودشون مدام این شایعات رو بزرگ و بزرگتر میکردن و بیگی و دیدی و مقصر میدونستن. توپاک هم باورش میشه و اختلافات توپاک و بیگی و جنگ بین ساحل غربی و شرقی از همونجا شروع میشه. توپاک میگه من خودم بهتون کمک کردم، می‌خواستید منو بکشید، وقتی از زندان بیام بیرون دهنتون رو سرویس میکنم و نابودتون میکنم. توپاک دیدی و بیگی رو متهم به دزدی که ازش شده بود کرد. بیگی هم تو مصاحبهش بارها میگه که کار من نبوده و من اصلا اونجا نبودم و به خاطر کاری که نکردم دارن الکی منو سرزنش میکنن. بعد یه مدت شوگ نایت مالک کمپانی دفرو رکوردز با وثیقه چند میلیون دلاری توپاک رو از زندان آزاد میکنه و اونو میبره تو لیبل خودش. توپاک رسما بخشی از ساحل غربی هیپ هاپ آمریکا میشه و سمت مخالف ایست کوست یا ساحل شرقی که بیگی و دیدی پرچمدار اون بودن. همه چیز نامعلوم بود و شایعات ادامه داشت تا اینکه تو 3 آگوست سال 1995 تو مراسم سورس موزیک اووردز بیگی چند تا جایزه میبره. جایزه بهترین هنرمند تنها، جایزه بهترین آلبوم سال رو برای آلبوم ردی تو دای میبره و موزیکاش توی جدول بیلبورد اول میشه و 4 تا پلاتینیوم میگیره. اما این درگیری‌ها از اونجایی بیشتر میشه که شوگ نایت میاد روی استیج و رجزخونی میکنه و میگه هر آرتیستی که میخواد معروف و مشهور بشه، ویدیو پرودوس خفن داشته باشه، بیاد تو لیبل دفرو. همین کارش باعث شروع جنگ بین ساحل غربی و شرقی آمریکا شد و گروه‌های گنگستری بلاد و کریپز رو به جون هم انداخت و خیلی‌ها رو به کشتن داد. این صحبتاش توهین به پافددی بود چون مراسم تو شهر اون داشت انجام میشد و هم تو قلمرو گنگ کریپز با نشون باندانای آبی بود، همین باندانایی که من پوشیدم. جالبه بدونید که بیگی عضو گنگ کریپس بود و توپاک عضو بلاد و هر دوشون به وسیله عضو گنگ مخالف کشته شدن. رجزخونی‌های توپاک و شوگ نایت ادامه داشت و از هر فرصتی تو رسانه‌ها استفاده می‌کردن تا به بیگی و دیدی تیکه بندازن و اونا رو خورد کنن. دیدی با این کار اونا عصبانی شده و برای کشتن توپاک و شوگ نایت جایزه 1 میلیون دلاری گذاشت. درگیری توپاک و بیگی با اومدن آهنگ هوشاتچیا از بیگی یا کی بهت شلیک کرده بدتر و بدتر شد و توپاک دیگه ایمان میاره که تیراندازی کار دیدی و بیگی بوده. Who shot ya? Separate the weak from the opsa. Leap hard to creep them Brooklyn streets. اما تیم بیگی گفتن که این آهنگ چند ماه قبل از شروع این درگیری‌ها نوشته شده بوده و ربطی به این داستان نداره. توپاک آدم کله شقی بود و این حرفا تو کتش نرفت. واسه همین تو سال 1996
دیسبک سنگینی به اسم هیدماپ یا بزن بکششون میده که تا الان بهترین دیسترک تاریخ هیپ هاپه و توش میاد کل لیبل بد بوی و ساحل شرقی رو دیس میکنه. و از همه بدتر به بیگی میگه من زنتو کردم. و بیگی هم قاطی میکنه و با عصبانیت میره پیش زنش و بهش میگه به من خیانت کردی. بعدش مشخص میشه که دروغی بیش نبوده و زنش بهش خیانت نکرده، ولی دیگه فایده‌ای نداشته و زنش از پیشش میره. اما وقتی که ترکش میکنه ازش حامله بوده و تو سال 1996 یه پسر به اسم سی.جی به دنیا میاره. درگیری‌ها ادامه پیدا میکنه و یه روز توپاک و شوک نایت با ماشین میان جلوی در هتلی که بیگی و تیمش بودن. وقتی اون از هتل میان بیرون، توپاک و شوک نایت میان جلوشون رو میگیرن و بهشون فحش میدن و بعدش میرن. همه رسانه‌ها تیترها خبرایی میزنن که جنگ شرق و غرب بیشتر میشه، تا جایی که تو 13 سپتامبر 1996 توپاک شکور رو به قتل میرسونن. بیگی از مرگ توپاک شوکه شده بود که رفیقش دیراک آزاد میشه و میاد پیشش. دعوا و درگیری بین شرق و غرب اونقدری وحشتناک شده بود که هیچ رپری بعد از مرگ توپاک جرئت نمیکرد بره محله مخالف. ولی بیگی واسه تبلیغ آلبوم جدیدش به کالیفرنیا رفت و چند باری اونجا تلفنش زنگ میخوره و تهدیدش میکنن که اگه نرم میکشنشون. بعدش توی همون لس آنجلس میره توی پارتی که وست کوست و ایست کوست با هم دیگه بودن. بعد از اینکه پارتی تموم میشه، وقتی که میخوان با ماشینشون برن هتل، راه هتل پشت چراغ قرمز یه ماشین میاد و از بغل به بیگی 4 بار شلیک میکنه که تیراب روده بزرگ کبد، قلب و ریش برخورد میکنه و میبرنش بیمارستان. اما از شدت خونریزی و زخمش یه ساعت بعد تو شب 9 مارس 1997 از دنیا میره. میرسیم به قاتل بیگی. پرونده قتل بیگی هنوز بازه و قاتلش هنوز مشخص نشده، اما پلیس گفته که قاتلش یه عضو گروه گنگ بلاد بوده به اسم واردلفاس یا پوچی که بادیگارد دفرو هم بوده. مثل اینکه شوک نایت بهش پول داده بوده تا بیگی رو بکشه، اما قبل اینکه پلیس قاتلش رو شناسایی کنه کشته میشه. شوک نایت به خاطر قتل یه نفر دیگه میفته زندان و دوست دخترش اعتراف میکنه که شوک نایت اونو مجبور کرده تا به واردلفاس یا همون پوچی زنگ بزنه پول بده برای کشتن بیگی. ولی خود شوک نایت هنوز اعتراف نکرده و مدرک محکمی برای گناهکار بودنش نیست و نمیتونن همینجوری زندانیش کنن و محاکمش کنن. از یه طرف دیگه هم دور اطرافیای بیگی مثل مادرش و بقیه اعضای لیبل بد بوی میگن قتل بیگی کار دیدی بوده، چون دیدی از کارهای بیگی پول زیادی در می آورد ولی در عوضش پول ناچیزی بهش میداد. واسه همین بیگی می‌خواسته از لیبلش بره و لیبل خودش رو تأسیس کنه و دیدی هم این کارو کرده تا از فروش کارهای بیگی بعد از مرگش هم پول در بیاره. جالبه بدونید مادر بیگی بعد از مرگش یه کتاب به اسم بیگی مینویسه و چند بارم تو مصاحبه‌هاش میگه قاتلش مشخص دیدیه، اما نمیدونم پلیس چرا پرونده پسر منو نمیبنده و قاتلش رو دستگیر نمیکنه. خیلی‌ها میگن دیدی به پلیس باج داده تا دستگیرش نکنن. آلبوم دوم بیگی به نام لایف افتر دث یا زندگی بعد از مرگ 2 هفته بعد از مرگش پخش میشه و 10 میلیون نسخه تو کل دنیا میفروشه. بیگی فقط یه آلبوم استودیویی قبل از مرگش پخش میکنه و بعد از مرگش 4 تا آلبوم پخش میشه. 2 تا آلبوم تعلیقی داره و یه موزیک متن و 27 تا سینگل ترک و کلی ترک پخش نشده. خب اینم از بیوگرافی بیگی اسمالز. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. تا ویدیوی بعدی، بدرود.